ما در حمایت از مظلوم نگاه به مذهب طرف مقابل نمی کنیم، نکردیم، از اول هم نکردیم. امام بزرگوار خطش این بود. امام همون رفتاری را که با مقاومت شیعه در لبنان داشت، همون رفتار را با مقاومت سنی در فلسطین داشت، بدون هیچ تفاوت. ما همون حمایتی را که از برادرانمون در لبنان کردیم، از برادرانمون در غزه کردیم، بدون هیچ تفاوت. اونا سنی بودن، اینا شیعه. مسئله برای ما دفاع از هویت اسلامی است، حمایت از مظلوم است. مسئله فلسطین است که امروز در رأس مسائل منطقه مسلمان ها مسئله فلسطین، این مسئله اصلی است برای ما. در دشمنی هامون هم فرق نمی کند. امام بزرگوار مبارزه کرد با محمد رضای پهلوی که شیعه بود به حسب ظاهر، همونطور مبارزه کرد با صدام حسین که سنی بود به حسب ظاهر. البته نه اون شیعه بود نه اون سنی، از اسلام بیگانه بودن هر دوشون، اما ظاهر او سنی بود، ظاهر او شیعه بود. امام یک جور با هر دوی اینها مبارزه کرد. مسئله سنی و شیعه و مذهب و اینها نیست. مسئله اصول اسلام است. کونوا للظالم خصما وللمظلوم عونا. این دستور اسلام است، این راه ماست، این خط ماست.